سلام، انسی هستم. شعار من با من بباف. امیدوارم همگی خوب و سلامت باشید. دوستان هنردوست عزیز، دوستان هنرمند عزیز، امیدوارم تا به حال ویدیوها رو تماشا کرده باشید و دستوراتش رو به کار گرفته باشید از صفر، از پایه و به اینجا رسیده باشید که این نقشه رو هم که جلسه قبل صحبتش رو کردیم تهیه کرده باشید. اگر چنانچه این نقشه براتون واضح نباشه میتونید سری به صفحه اینستاگرام بزنید که به همین مناسبت تأسیس شده و من عکسش رو اونجا میذارم، شما میتونید از اونجا بردارید. تلاشم اینه که تا اون موقع لینک اینستاگرام رو در دیسکریپشن بذارم حتما. خب، اولین بافت همیشه منو یاد اولین کار خودم میندازه. معتقدم که بعضی از اتفاقات رو باید به فال نیک گرفت، هرچند که عده‌ای معتقدن که همه اتفاقات رو باید به فال نیک گرفت، ولی خب برای من همه اتفاقات شاید اینطور خوشایند نبوده باشه. خب، از اتفاقات نیکی که برای من افتاد این بود که سالهای دور، خیلی سال پیش، حدود 15 سال پیش، که من تازه از کار بیکار شده بودم، تعدیل نیروی شده بودم، کارم حسابداری بوده در شرکت‌های خصوصی و به دنبال کار بودم و همطور پرسه میزدم دنبال کار بودم. نزدیک منزلمون ستارخان یهو چشمم به یه تابلو اعلانات افتاد که روش نوشته بود که مرکز فرهنگی هنری و یه سری آموزش ها رو اونجا ردیف کرده بودن. یکی از این آموزش ها قالیبافی بود. قالیبافی برای من همیشه دست نیافتنی نشون میداد. برای من یه حالت جادویی داشت، یه حالتی داشت که رمز و رازی داره که من هیچ وقت نمیتونم یادش بگیرم. و اون روز با اینکه اصلا قصد رفتن به اونجا رو نداشتم، خیلی هم خسته بودم، اما خیلی ریلکس و بی هدف راهمو کشیدم رفتم اون طرف. برای همه شما یه اتفاقاتی مشابه این افتاده که یهو یه چیزی جلو چشمتون میاد و میرید دنبالش و در یک مقطع دیگه از زندگیتون در ادامه کار خودتون رو در یه جایگاه بالاتر از اون رشته میبینید و اصلا شاید مسیر زندگیتون رو شکل بده. برای من که در اوج ناامیدی بودم، به دنبال کار بودم، اون یه چراغی برای من روشن کرد که حداقل بیا از این فرصتت استفاده کن و یه هنری که انقدر علاقه من بودی برو یاد بگیر. رفتم و اتفاقا مسئولینش خانمای خیلی با ذوقی بودند و تحویلمون گرفتن. همون جلسه از من یه سری مدارک خواستن که بعدم براشون ببرن. ثبت نام کردم و گفتن اگه آمادگی داری بشین یاد بگیر. و منم نشستم. بعد از 1-2 جلسه بهم گفتن که شما دیگه آمادگی داری بری ببافی، اگر هم تمایل داری میتونی بری فنی حرفه‌ای کتابشو بگیری، امتحاناشو بدی، امتحانای کتبیشو بدی و بعد از قبول شدن امتحان شفاهی رو بدی. امتحان شفاهیش که در واقع امتحان عملی کار رو بدی. و از همون جلسه کتابچه طرح‌های قالی رو نشون دادن، گفتن از هر طرحی که خوشت اومد یکی از اینا رو انتخاب کن و
ما برات آماده میکنیم دار قالی تو، جلسه بعد بیا ببر. برای من خیلی عجیب بود که 3 جلسه و یاد گرفتن اصول و قواعد قالی بافی. من چند جلسه بعد رفتم اونجا و دارم رو تحویل گرفتم، رفتم خونه. دار و مواد اولیه که شامل نخ و قلاب و قیچی و بقیه ابزارش بود و شروع کردم منم همینجوری که یاد گرفته بودم شروع کردم به بافت. فکر میکنین چی بهم یاد داده بودن؟ بهم یاد داده بودن که بشینم از روی اون نقشه‌های کامپیوتری هم بوده، سنتی نبوده. گفتن شما طرز گره زدن رو یاد بگیر و پود زخیم کشیدن و پود ظریف کشیدن. در همین حد باورتون نمیشه. نه هیچی از چله‌کشی میدونستم، نه از رد شمار میدونستم، از هیچی نمیدونستم. فقط این شانس آوردم که داری که به من تحویل دادن روی اصول چله‌کشی شده بود و این مشکلی تقریبا برای من پیش نیومد. این مشکلات جزئی پیش اومد که طبق پیشینه خیاطی بافندگی که داشتم میتونستم اونا رو رفع و رجوع کنم. البته اشکالای ریزی هم پشت کار هست که اگر من اطلاع داشتم از جریان این قضیه باید همون موقع رفعش میکردم که اطلاع نداشتم. من مثل یه فردی بودم که تازه دیپلم رانندگی گرفته و فقط میدونه که دنده کجاست، کلاچ کجاست و یه ماشین بهت میدن آقا برون و همین. و نتیجه کار بعد از یه مدتی شد این که خیلی هم دوستش دارم، طرح لیلی. اسمش طرح لیلیه. خلاصه من اینطور شد که علاقم به بافندگی هیچ وقت از بین نرفت، همیشه انجام دادم و بعد امتحانا رو که قبول شدم، مدرکم رو گرفتم، شروع کردم به کارهای مختلف. به عنوان میان برنامه شما لطف کنید سابسکرایب و لایک رو فراموش نکنید و کانالتون رو شارژ کنید. ادامه صحبتم رو میگم. در هر صورت اینطور شد که من بنا به اقتضا از تهران به شهر خودم برگشتم، به زادگاهم و کارم رو، همون بافندگی رو ادامه دادم و با همکاری با اتحادیه قالیبافان تونستم تا چند وقت پیش باشون همراه باشم که به دلایلی دیگه نشد و اومدم بیرون. و جالبه بدونید که در این مدتی هم که با اینها همکاری میکردم، در این که خیلی از موارد رو ازشون یاد گرفتم، اینها هم طبق روال خودشون هیچ وقت بعد از تمام شدن یه تر نمیگفتن که بیا خودت چله کشی کن، بیا یاد بگیر. شاید در وظیفه خودشون نمیدونستن یا اینکه حوصله نداشتن یا وقت نداشتن و رو ما از این بی‌نصیب بودیم و من خودم به شخص تلاش کردم که از طریق سوشال مدیا با یه سری از اساتید در ارتباط باشم. چند دوره خریدم و نظرات مختلف رو شنیدم، تو بحث هاشون و سوالات خودم رو مطرح کردم و اونها خیلی صمیمانه پاسخ من رو دادن و هنوز هم میدن و از همینجا از همه اساتیدم از تهران گرفته تا اتحادیه و بقیه اساتیدی که هیچ وقت روی ماهشون رو ندیدم تشکر و سپاسگزاری میکنم و قدردانشون هستم. در حقیقت اینطور شد که من بافنده شدم و امیدوارم دوستانی که تازه به ما پیوستن همین جلسه با شنیدن این داستان یه انگیزه خیلی قوی پیدا کنن، شاید یه نوری براشون روشن شده باشه، یه چراغی روشن شده باشه
که شاید واقعا یکی از علایقشون بوده که تا الان بهش نپرداختن. حتی اگر جز علایقتون نیست، با آشنا شدن با شیوهش، با بافتنش، شما خودتون جادو میشید. باورتون نمیشه جادو میشید. بعد از هر رج دلتون میخواد که پشت هم ببافید. اگر این شونه ها و گردن اجازه بده، دوست دارید که پشت هم ببافید تا این نقشای زیبا از زیر کار در بیاد. میتونید آزمایش کنید، خیلی وقتتون رو نمیگیره. در هر صورت ما اینجا جمع شدیم دور هم صحبت میکنیم، داستان میگیم، قصه از گذشته ها میگیم، از خودمون میگیم و ضمن این که یه چیزی هم یاد میگیریم. اساس کارمون یادگیری هستش و گسترش این هنر اصیل و زیبای کشورمون. از همتون خیلی سپاسگزارم که منو تنها نمیذارید و همیشه با من هستید. سرفراز باشید. صحبتمون به درازا کشید و از اصل مطلب دور شدیم کمی. ما برای اینکه کارمون رو، بافتمون رو شروع کنیم، طبق صحبتی که جلسه قبل کردیم، بر اساس این نقشمون 71 گره در عرض داریم و 140 رج داریم. برای اینکه بدونیم تمام تک تک این دونه هایی که رنگ کردیم، خونه هایی که رنگ کردیم، بدونیم که سریع در کجا قرار میگیرن، مجبوریم که یه علامت هایی روی نقشمون بذاریم. من از 1 شروع کردم، 10 تا رو با رنگ آبی نشون دادم، با این مداد شمی که جلومونه. هر کدوم از شما میتونید تهیه کنید. دورش رو با مداد شمی کامل بکشید و کاملا مشخص باشه که این شماره 1. بعد بشمارید از 1، این که یه دونه خودش 1، بعد بشمارید تا 10. این 10میه. 10می رو رنگ میکنیم. با 1 بار رنگ کردن شاید همه جوانبش رنگ نشه. بهتره همه جوانب بشه که اون زیر نره، گم نشه. خب این 1، 10 دوباره ادامه میدیم، میشماریم. 20 رو پیدا میکنیم. 20، این هم 30، میشماریم. 40، از بالا تا پایین رو رنگ میکنیم. 50، 60، 70، 71. 2 تا هم که این طرف و اون طرف شیرازه یا کناره ما هستن. بعد از اینکه 10 تا رنگ کردیم، علامت گذاشتیم، با یه رنگ دیگه، الان من رنگ قرمز رو برداشتم، شما میتونید یه رنگ دیگه بر خودتون بردارید، هیچ فرقی نمیکنه. این 1 بوده، بشمارید تا 5. 5می رو مثل سری قبل رنگ آمیزی کنید. 5، 15، 25، 35. لطفاً دقت کنید که اشتباه نشه، چون قراره بر اساس اینا نقشتون رو ببافید. شماره های نقشتونه 45، 55، 65. الان به راحتی میتونید وقتی که بهتون گفتن مثلا در خونه 35 قراره چه رنگ قرار بگیره، مثلا سبز قرار بگیره، 10، 20، 30، 35، 36 اگه باشه این 36. خیلی راحت میتونید جای اون نقشه هاتون رو، جای رنگ هاتون رو پیدا کنید. برای این نقشمون 5 رنگ نیاز داریم. رنگ اصلی زمینش قرمزه برای من.
برای شما رو نمیدونم، اگر با من همراهید قرمز بذارید. این تنه درخت قهوه‌ایه و در حاشیه از 2 رنگ نخ سبز استفاده کردم. یکی اینو، این میخوام 2 رنگ نخ استفاده کنم و نارنجی یا زرد متمایل به نارنجی میتونید اونم استفاده کنید در حاشیه و گلهای ریزی که داره. این هم از الان پس چله کشی شده. نقشه طبق روال کدبندی شده، نخهاشونم آماده، نقشه آماده است برای شروع بافتمون. برای این جلسه، برای اینکه زمان زیاد نشه و راحت بتونید آپلود کنید و ببینید، من بیشتر از این صحبت نمی کنم و جلسه بعد مستقیم میپردازیم به بافتن کارمون. گره هامون رو شروع میکنیم به زدن. شب و روزتون خوش.